بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در نشست گذشته یا در درس گذشته به یکی از مسائل مهم قرآن اشاره کردیم که اون موضوع بود اعجاز لفظی و اعجاز معنوی قرآن کریم، که قرآن عظیم‌شان یکی از بزرگترین کتاب‌های الهی است که خداوند متعال در این کتابش برای ما مسائل مختلف و مطالب خیلی ارزنده و بزرگی را بیان کرده است. هر چیزی که در قرآن هست او حق است. هر چیزی را که قرآن بیان میکند او راست است. هر چیزی که در قرآن کریم ما میبینیم یا تلاوت میکنیم یا میخوانیم یا مطالعه میکنیم، در او حکمت های هست، در او فواید دینی و دنیوی است که خداوند متعال را برای ما بیان نموده است. لذا دوستا، اگر باید داشته باشین، ما در نشست گذشته به یک مسئله اشاره کردیم که قرآن لفظ و معنایش دو اعجاز است. هم لفظش اعجاز داره و هم معنایش. اگر شما دیده باشین بعضی قاریا یا حافظه قرآن کریم قرآن به خیلی صدای زیبا و شیوا چی میکنه؟ تلاوت میکنه. هر کس لذت میبرد وقتی که صدای قرآن میشنود. این اعجاز لفظی قرآن است. حتی در زمان پیامبر صلی الله علیه وسلم سرسخت‌ترین دشمنای رسول صلی الله علیه وسلم ابو جهل بود، امیه بن خلف بود، ولید بن مغیره بود، پدر خالد بن ولید. اینها امو صنادید قریش بودن که در معارضه علیه رسول صلی الله علیه وسلم قرار داشتند. همین اشخاص که از جمله بزرگان قریش بودن، اونها وقتی که قرآن میشنیدن 100% مطمئن میشدن که این کتاب بشر نیست، این کتاب محمد نیست صلی الله علیه وسلم، بلکه این کتاب است که از عقل انسان خارج است، از تصور انسان خارج است که بگوییم ما یک انسان ایران نوشته کرده یا تالیف کرده یا فرشته نوشته کرده یا جن نوشته کرده. نه خیر، عقل انسان نمیتواند که او را چی کند؟ احاطه بکنه، چرا که این علم خداوند است و علم خداوند که است وسیع هست و او را انسان ها احاطه کرده نمیتواند. ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع کرسیه السماوات والارض ولا یؤوده حفظهما وهو العلی العظیم. ولا یحیطون بشیء من علمه، یعنی ای انسان ها شما احاطه علم خدا را کرده نمیتوانید، چرا که علم خداوند وسیع هست، فراتر از تصور شما هست انسان ها. پس امی اشخاصی که در سرسخت‌ترین دشمنی با رسول صلی الله علیه وسلم قرار داشتن، وقتی که قرآن میشنیدن 100% مطمئن میشدن که این کلام بشر نیست، این کلام خداوند است. ولیکن چرا ایمان نمی آوردن؟ به اساس عناد، به اساس تکبر و عناد اونها را چی کرده بود؟ مانع ایمانشان شده بود، و الا مطمئن بودن که این کتاب حق است. بعضی اوقات اگر شما شنیده باشین امی دو صفت خیلی صفت زشت است، تکبر و عناد. یک نفر بر شما یک موضوع را بیان میکند، شما میدانین 100% که گپی از حق است، این موضوع حق است، ولی عنادن و تکبرن او را نمیپذیرین که این صفت چیست؟ صفت شیطان هست. این صفت شیطان صفتان هست، تکبر و چی؟ و عناد. ابا و استکبر و کان من الکافرین. شیطان چی کرد؟ دو صفت داشت، ابا و استکبر.
ابا ورزید از کی؟ از امر خداوند. خداوند متعال گفت که و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس. خداوند به همگی گفت، به فرشتگان گفت و به شیطان یا ابلیس گفت که چی است؟ که سجده کنین به می آدم. ای امر است. همه فرشتگان سجده کردن الا ابلیس، امی ابلیس لعنتی سجده نکرد. چرا؟ به خاطر از که ابا و استکبر، ابا ورزید و تکبر کرد. ابا از چی؟ از امر خداوند. وقتی خداوند میگوید سجده کن سجده کن، تو چرا سجده نمی کنی؟ و استکبر چی مانا؟ یعنی خود را بزرگتر شمرد از این که برای یک مخلوق جدید که نامش آدم هست برای سجده کند. این استکبار میگوید یا تکبر میگوید. چرا که علتی تکبر خداوند متعال در سوره، فکر میکنم در سوره اعراف هست، بیان نموده است. در سوره اعراف خداوند متعال امی علت تکبر شیطان چی میکند؟ بیان میکند. مشکل ببینم که سوره اعراف آیه چند است که به شکل واضح بر شما ایره شرح بکنم. یعنی سبب تکبر شیطان این سوره اعراف هست. بله، در آیه 11 خداوند متعال می‌فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد خلقناکم ثم صورناکم ثم قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس لم یکن من الساجدین. میگه وقت ما شما را آفریدیم، بعد از او شما را زیبایی بخشیدیم ای انسان ها. ثم قلنا للملائکة اسجدوا، بعد به فرشتگان گفتیم و شیطان گفتیم که به می آدم سجده کنین. فسجدوا یعنی همه فرشتگان سجده کردن الا ابلیس، مگر ابلیس سجده نکرد. لم یکن من الساجدین، این از جمله سجده کنان نشد. چرا؟ امی موضوع اباست. ابا و استکبر. ابا به معنی چیز؟ یعنی ابا ورزید، مخالفت امر خدا را کرد. خدا میگوید تو سجده کن و چی کرد؟ ابا ورزید. علت ابایش میفرماید. چرا ابا کرد؟ چرا ابا ورزید؟ قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك. خداوند برش میگوید که ای شیطان، تو چرا سجده نکردی وقتی که من تو را امر کردم به سجده کردن؟ و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم ثم قلنا للملائکة اسجدوا لآدم. این امر است، امر خداوند است. اگر خداوند امر کنه به آدم علیه السلام، به انسان، به دیگه چیزا، آدم یک سجده کنه، یک کار انجام بده، این امر است. امر باید تنفیذ شود. قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك. چی مانع شد ای شیطان که تو چی کردی؟ سجده نکردی به کی؟ به آدم علیه السلام. علت چی میگوید خود شیطان؟ قال انا خیر منه، ما از این آدم کده بهتر هستم. این موضوع چیز؟ موضوع تکبرش بود. اولش ابا یعنی ابا ورزید، اطاعت امر خدا را نکرد. و استکبر و تکبر کرد. علت استکبر چیست؟ علت استکبر چیست که قال انا خیر منه، ما از این کده بهتر هستم از این آدم کده. چرا بهتر هستم؟ علت بهتری میگوید خلقتنی من نار و خلقته من طین. علت برتری میست که ما از آتش آفریده شدیم و ای از گل و خاک آفریده شده است. پس آتش بهتر است از چی کرده؟ از گل و خاک کرده. یعنی به نظر شیطان گفت که من از آتش هستم، ای از خاک است و آتش از خاک کرده بهتر است. این علتش بود. و نتیجه چی شد؟ نتیجه شد که قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين. خدا برش گفت که حال فرو بیا از این بهشتی که در اونجا قرار دارین. منها یعنی به کجا راجز؟ به همو علما و مفسر میگوین که بهشتی که در اونجا آدم علیه السلام قرار داشت و شیطان بود. فما يكون لك ان تتكبر فيها، برای تو دیگه سزاوار نیست، شایسته نیست که در اینجا با
کبر و غرورت باقی بمانی. فاخرج انک من الصاغرین. پس ای شیطان بیرون شو از این بهشت. فانک من الصاغرین، تو از جمله مخلوق ذلیل پست هستی. یک مخلوق پست و ذلیل هستی. صاغرین، صاغر چرا میگوید؟ پست و ذلیل میگوید. پست و ذلیل میگوید. این چی بود؟ یعنی این نتیجه ابا و استکبره بود. این باز داستانش خیلی دور و دراز است. هدف ما چی بود؟ هدف ما این بود که در رابطه به حقانیت قرآن کریم که کفار هم در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله معتقد بودند که کتاب حق است، ولی به اساس کبر و غرور نمیپذیرفتند. به اساس کبر و غرور. مثلا ابو جهل میگفت که محمد است که تا دیروز یک بچه خرد بود، در پیش روی ما کلان شد، آل دعوای پیغمبری رو میکند، باز یک کتابش که او را قرآن میگوید بالای ما تلاوت میکند. به اساس همون عنعنات جاهلیت رسول صلی الله علیه وسلم من حیث پیغمبر نمیپذیرفتند. لذا از اولین معاندینش بودن که ابو جهل بود، ابو لهب بود، امیه بن خلف بود، ولید بن مغیره بود و دیگر صنادید قریش. علت عدم ایمان همین مشرکین تکبر بود و الا اونها 100% میدونستن که کتاب حق است. چنین کتاب را نه انسان ها جور کرده میتواند و نه محمد صلی الله علیه وسلم آورده میتواند. نه او را آورده میتواند. حتی یک حادثه دیگری هم ما داریم در تاریخ، در سیرت النبی میگوید وقتی که ولید ابن مغیره آمد در یک روز با پیامبر صلی الله علیه وسلم نشست، وقتی که تلاوت شنید نزدیک بود که ایمان بیاره، مسلمان شود، ولی وقتی که به قومش برگشت از اونها پرسان کردن که ای ولید تو چرا دیدی، چرا شنیدی؟ گفت که والله ان له لحلاوه، کتاب را شنیدم که خیلی شیرین هست، و ان له لطلاوه، خیلی زیبایی دارد، هم شیرین است هم زیبا هست. این قسم کتاب انسان ها جور کرده نمیتواند. چی میگوید؟ میگوید که ما تمام اشعار عرب شنیدیم و خواندیم، تمام نثرهای عرب و چیش را شنیدیم، کلامشان، ولی این قسم کلام به این شکل شعر ما نشنیدیم. که سجع قرآنی میگوید، سجع، که با این زیبایی و با این شیوایی ذکر شده باشد. یعنی اعتراف کرد به چی؟ به حقانیت قرآن. به این معنی است دوستا که هدف ما است که قرآن کریم لفظ و معنایش چیز اعجاز داره. لفظ و معنایش، هر لفظی که شما بشنید، ببینید یکی از اعجاز قرآن کریم همیست که وقتی که یک انسان قرآن تلاوت میکند یک بار، باز دوباره هم آیت تلاوت میکند یا سوره را، باز او را تلاوت تکرار میکند، انسان خسته نمیشود. در هر تلاوت یک احساس جدید به انسان پیدا میشود. در هر خواندن قرآن بر انسان یک روح و روان جدیدی بر انسان پیدا میشد. این اثر چیز؟ اثر قرآن است. این اثر حقانیت قرآن است که این کتاب حق است و هیچ کس نمیتواند که چنین کتاب را بنویسد یا چنین کتاب را بیاورد. همچنان معنای قرآن، معنای قرآن خیلی معنای چی است؟ معنای وسیع دارد. یک کلمه قرآن اگر انسان هر قدر دو دقیق شود تفسیر کند بازم تمام نمی شود. مثلا شما می‌بینید در سوره کهف خداوند متعال چی فرمود؟ در اخیر سوره کهف: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. یعنی آیه 109 سوره کهف خداوند چی فرمود؟ قل لو كان البحر مدادا، یعنی تو برشان بگو اگر همین بحر که شما میبینین، همین دریایی که شما میبینین
که سوم ایسه یعنی 3 ایسه کره زمین آب است و 1 ایسهش خشک است. اگر همین دریاها همش رنگ شود، مداد چرا میگوید اینمو رنگ سیاهی که توسط از او باز انسان ها یک چیز رو بنویسن، رنگ قلم ها میگویم، لکلمات ربی و کلمات خداوند بنویسن، علم خداوند بنویسن، لنفد البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی. امی بحرها خشک خواهد شد قبل از اینکه کلام خداوند به پایان برسد. ولو جئنا بمثله مددا، ولو که به همین قسم بحرها دیگه بحرها را هم بیاریم بازم علم خداوند پایان نمییابد، بازم علم خداوند به پایان نمیرسد. این چیز یعنی اعجاز لفظی و معنوی قرآن است. این اعجاز لفظی و معنوی قرآن است. پس دوستا هدف ما چیست؟ هدف ما است که ما باید در قرآن کریم خیلی دقیق شویم، در مسائل قرآن کریم، در معانی قرآن خیلی باید فکر بکنیم که این آیه مطلبش چیست، خدا از ما چه خواسته است در این آیه، خدا در این آیه از ما چه خواسته است، مطالب این آیه چی است. شما ببینید ما در نماز، در هر نماز سوره فاتحه را در هر رکعت میخوانیم، اگر رکعت پر باشد یا رکعت خالی باشد. تلاوت سوره فاتحه الزامی هست، لذا در مذهب امام شافعی رحمت الله علیه تلاوت سوره فاتحه در نماز فرض است، اگر نخواندی نمازت باطل می شود، مذهب امام شافعی رحمت الله علیه. و در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه میگوید که نه خیر، فرض نیست، واجب است. به خاطر از اینکه واجب نزد احناف فرق دارد نسبت به واجب نزد جمهور علما. جمهور علما میگوید که فرض و واجب هر دوش یکی است، اما احناف میگوید نه خیر، فرض درجهش بالاتر است از واجب کرده. سوره فاتحه تلاوتش واجب است، فرض نیست. به این معنی اگر به نزد احناف یک کسی در نماز با جای سوره فاتحه سوره دیگر خواند، نمازش درست است ولی ترک واجب کرده است، بالایش سجده سهو لازم میگردد. یعنی هدف ما چیز با دوستان که قرآن خوب به فکر بخوانید، تدبر بخوانید، بارها تلاوت کنید، چیزهای جدید رو به دست میارید. چرا؟ به خاطر از اینکه این کتاب کلام خداوند است. این کتاب کلام بشر نیست، کلام انسان ها نیست، بلکه کلام خداوند است. پس دوستان عزیز، یکی از اعجاز قرآن بود که خدمت شما بیان کردیم. انشاءالله در آینده او را به تفصیل بیشتر خدمت شما عزیزان بیان خواهم کرد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.